در حالی که بسیاری از محدودیت‌های وابسته به کووید 19 در تاجیکستان برداشته شدند، برخی ساکنان می‌پرسند که چرا در این مسجدها گشوده نمی‌شود. عبادتخانه‌های تاجیکستان از 18 اپریل به خاطر پیشگیری از پنجشنبه کرونا ویروس بستند. این سوال هم زیاد صدا می‌دهد که آیا بیماری تنها در مسجد پهن می شود؟ در این قد کوچک گشته سیم یا اتوبوس نه پر ای ادم ویروس و جان شو خد در مسجد می شود اندام جام ماسک می کشی میره توات عبادت می کنی این خوب نیست اخی ما جون نمی شود ای دایجا می شود است دیگه جودا نمی شود است ویروس ها در مسجد ویروس بود است مقامات تاجیکستان درباره بسته بودن مسجدها دلیل خود را دارند. مسئولین کمیته دین و تنظیم انعنه گفتند مسجدها تنها بعد از خلاصه ستاد جمهوری مقابله با کووید 19 باز می شود. این همه در صلاحیت ستاد جمهوری و وزارت تندرستی است. اگر آنها صلاح می دهند که مثلا باید مسجد و فعالیت کنند و اون برای با وضع فعلی اپیدمیولوژی موافق هست، ما اومده هستیم و اتحاد دینی کشور هم اومده هستند که فعالیت خود از سر گیرند. اما کمیته دین وضع فعلی اپیدمیولوژی کشور تشخیص کرده نمیتوند که تا چه اندازه مثلا ما اومده هستیم که همین فعالیت اتحاد دینی را از سر گیریم. در وزارت تندرستی برده آزاده گفتند من این نمازگزاری در مسجدها به خاطر پیشگیری نسل کلانسال از کووید 19 است، چون به گفته مسئولین این نهاد نسل کلانسال در برابر پاندمی قشر آسیب پذیر است. نزدیک 6 ماه است که در این مسجدهای تاجیکستان برای نمازگزاران بسته است و معلوم نیست که کی باز می شود. مسجدها در تاجیکستان یکی از مکانهای اصلی تجمع می باشند و روزهای جمعه در اینجا ازدحام بزرگ جمع می شود. مقامات این کار را یکی از دلیلهای اصلی بسته شوی مسجدها می دانند که چون به تاکید آنها جمع شوی بیشتری آدمان باعث پهن شوی بیماری کووید 19 می گردد. برخی پیشنهاد دارند که تاجیکستان از تجربه کشورهای اسلامی استفاده برده با رعایت قاعده های بهداشتی گذاشتن نماز را در مسجدها اجازه دهد. این بار دوم است که نمازگزاری دست جمعی در مسجد و جماعتخانه های تاجیکستان منع می شود. بار اول در ماه مارس عبادتخانه ها برای 2 هفته بسته بودند. در تاجیکستان حدود 4000 عبادتخانه رسما ثبت شده است. ملا رجب یوسفی شهلای عبدالله، آزادی، دوشنبه.